خب مهاجرت به دبی راههای زیادی داره. از طریق ثبت شرکت، از طریق خرید ملک، از طریق تحصیلی، از طریق سرمایه گذاری و خیلی کارهای دیگه که من حالا بعداً اینا رو هر کدوم با تفسیر میگم که البته اصلا نیازی به گفتن من نیست. کل بلاگرها و اینا تو دبی همه اینا رو توضیح میدن. من شاید اگر قرار باشه به شما بگم بیا با خرید ملک مهاجرت کن و اقامت گلدتو بگیر، بعدش بیام بهت بگم خب با خرید ملک چه تسهیلاتی میتونم بهت بدم، چه کارایی میتونم بکنم برای اینکه بتونی 70-80% ملک تو با یه سود کم وام بگیری. میتونم بهت بگم من میتونم اقامت کاری حتی برات بگیرم، میتونم بهت بگم که میتونم فراتر از اون چیزی که تو تصور کنی من کار انجام بدم. منتها به طور کل مواردی که برای مهاجرت به دبی وجود داره میتونم بگم که برای من بسیار راحت بود. شما هم اگر حالا مشاوره‌ای در این زمینه میخواین من در خدمتتون هستم. اومدم دبی تا دلم میخواد با بانگ بلند داد بزنم و همه بگم که شرایط مهاجرت به اینجا خیلی راحته، میتونم کمکشون کنم با کمترین هزینه راحت ترین مهاجرت رو داشته باشن و بهشون بگم که اینجا اون امنیت شغلیه، اون امنیت فکریه، هر آنچه که فکر کنید مهیاه برای اینکه شما بتونید بدرخشید بدون اینکه شب بخوابید صبح بلند شید قوانین خاص عوض بشن و دستتون به جای بند نباشه.